یا پرتقال و یا بنار. ممنون. چرا من آوردی اینجا؟ تو که میدونی وقتی پسر و دختر تو کافه بشینن مردم فکر خوبی نمی کنن. چون از من ناراحت بودی، واسه همین آوردمت اینجا. من از فریب خوشم نمیاد. کی فریبت داده؟ تو؟ من؟ مگه این فریب نیست پس چیه؟ اون چیزی رو که نتونی به کسی بگی پس حتما چیز خوبی نیست دیگه. هر چیزی یه زمانی داره. دیگه حق نداری اینطوری دست منو بگیری. حاله چت شده؟ من برات ارزش قائلم. بدون داشتن نسبتی این ارزش بی مفهوم الکیه. منظورت چیه؟ بین ما نسبتی وجود نداره؟ تا الان که نبوده، وگرنه منو یه جایی دور از بقیه نمی آوردی. اگه کسی ببینه چی؟ کی اینجاست مثلا؟ کی ما رو میبینه؟ بدشانسی مثل سایه دنبال آدم بیاد. اگه اومد و پشت سرمون وایساد چی؟ ما برای این حرفا اینجا اومدیم؟ پس واسه چه حرفی اینجا اومدیم؟ حرفای خوب، حرفایی که فرصت گفتنشو نداریم. من همچین حرفایی بلد نیستم. اشتباه فکر میکنی. من حس میکنم که این صورتی که با ناراحتی و گریه اینقدر خوشگله، اگه یه بار از ته دل بخنده اون وقت چی میشه؟ یعنی از گریه کردن من خوشت میاد؟ من که میخوام همش گریه کنی و فقط نگات کنم. اگه کسی رو دوست داشته باشی نمیتونی گریه‌ش هم ببینی. پس درسته، من چشامو میبندم تو گریه کن. اینجا اصلا راحت نیستم. میخوام از اینجا برم. چرا راحت نیستی؟ من که اینجام، پیشتم دختر. من چیه؟ چی شده؟ آشنان اونا از بچه های محلمونن. پشت سر تو نگاه نکن، اینجا رو ببین. من تو بشین. من چطور؟ بشین احمق بازی در نیار حاله. اونا جلوی در نشستن، من که جلوی اونا نمیتونم با تو بیرون برم. تو بشین، من میرم. چند دقیقه دیگه میتونی بیای بیرون. ولی من چطوری؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.